شیعه فقیر بیچاره به مشکل میتواند که کرایه اجاره منزلش را بده، میرن با این وکلای مراجع میرن مال خانهش تقسیم میکنن. این بی شرما بی حیا. ثلث نصفش هم مال اون خود وکیله، به اون که نمیگه که این ثلثش مال منه. ای خدای پاک به نام دین خدا، این فساق، این فجار، این ملاحده چه کارهایی که میکنن، چه کارهایی که میکنن. تازه حالا شما از این فسق و فجور دارید. خب اگر ما که به شما کاری هم نداشتیم، پس چرا کارشکنی میکنید؟ فسق فجر بی دین ها، چرا کارشکنی میکنید؟ شما اگر خودتان خدمت امیرالمؤمنین علیه السلام نمی کنید، شما یک موقف ولایی، یک کار در راه نصرت حضرت زهرا سلام الله علیها انجام نمی دهید، چرا یک کسی دیگر اگر میخواد انجام بده در برابر او جبهه میگیرید؟ شما ملاعن، شما فسقه فجر، شما در برابر این همه بدعت ها، کفر های خامنه ای نه تنها ساکت هستید،